دوستا السلام علیکم. می است حسین هزاره گوٹ گلشن اقبال کراچی. دوسری روز مشه اینجا آمده. یه وقت هم در علمدار کافه رستوران برای ناشته آمده. ناشتم تقریبا تیار شده. یم ناشته کراچی جای شما خالی باشد دوستا دیگه از اجازه شما باشد. اینجا که مای توق منی در نظر آدم مای کویتا خالی شده. تمام اهلیان کویتا را تو در حسین هزاره گوڑ میگرنی. حالی برو رفتی مزید ویدیو شمور نشان میدم. یه روی دروی منباره است، منباره حسین گوڑ. صفایی پهچانی حضره مردم است. در حسین گوڑ روی دروی منباره کیف علمدار شما میگرنین چقدر در نزاکت سامانای فرشته و مالک از یه هتل چقدر در صفایی کار کرده رایی است. مگه بد قوم باش به قوم نباش. مردم از کویتا رایی میشه سیده حسین هزاره گوٹ پیشی قوما مایا اینجا ریایش هم اینجا اختیار منن که در منکل از خودگی باشه. همینجا سکون محسوس منن. همینجا طبیعت از نامی لگا और इंशाअल्लाह आज़रेज़ कराची हम उम्मीद मनून कि ना ख्याली मुसाफिरार मेलन आज हर लिहाज دوستا حسین گوڑ شمور نشان بھی 2 میٹر کم تاریخ ازی حسین گوڑ تا جای که ما خبر دارم ایرا شهید ذوالفقار علی بوچو در نام آزرا کده بود. او زمان بودگ کربلای حسین خدا بیامرز. اونا که پیپلز پارتی خوب تعلقات داشت که ذوالفقار علی بوچو دیگه تا هم زینجی ما خبر دارم که شهید ذوالفقار علی بوچو در نام آزرا کده بودی زمین را. او زمان اینج دیگه قوم آباد نبودک. حالی ماشاءالله بسیار کلان علاقه جور شده. از هر قوم قبیله شما اینجا آدمایش میگرنین. مو در نزدیک لی یک کمره گرفته. اولی یگو سید مردم است، سید هاشمی است. جایشی بسیار خوب کمره داد، خوب مردم هستند. اینجی جای از مو دیگه اینجا کمره گرفته. یم بیرونی مناظر شه. یعنی کمره نمبر 1 کمره از مویا. امی اولیای قوما بسیار خوب کٹه سهولت است برای مردم که در کراچی ماین مسافر مشن. هر قسم سهولت اینجا دستیابه. یعنی هم سهولت گیس چوله و ریم فریج.
خدا قوم را در هر جای شاد و آباد بیله، خوشحال بیله. اینی هم کمره شي. AC هم داره لیکن عالی ما جنوری است ضرورت AC نموشه و قص کویتا وری یخ نیه که آدم AC را هوای گرم شي استارت کنه. اینی بله دروازه से गो जी नंबर ये जी गाड़ी वाला अलार्म दादा कि अगर खुदम जाए मोरा मुसाफिरा मत ख्वार नशना ये सुनो सुने नमजीन जी टेलीफोन करना चेकआउट दिन 12 बजे बर्तन धोने के बाद किचन में रख के सफाई का ख़ास ख्याल रख के आगा नंबर आगा या उन गाड़ी आरम ख्याल की दरा बराए मुसाफिरा अगर खुदम जाए मोरा در کدام اسپیتال مورن قدمگاه مولا مورا خلاصه اینجی یک کلان سهولت است برای مسافرها که از کویتا مایا قوما و برای مردم از اینجا یک خوبی شده که یک ذریعه معاش از نا جور شده. مو در هر دو صورت بالکل راضی است خوش است. خدا قوما را در هر سر دنیا شاد و آباد بیله.